توی این مسئله یک کارگر داریم که میگه این کارگر داره یک وسیله رو، یک جعبه یا یک گاری رو به وزن 50 کیلوگرم با نیروی T میکشه. اگر این جعبه روی سطح شیبداری با زاویه 20 درجه باشه و خود زاویه کابل با جعبه هم 15 درجه باشه، میگه اگر مقدار نیروی کابل در حالت اول 150 و در حالت دوم 200 نیوتن باشه، با در نظر نگرفتن استکاک، یعنی از استکاک صرف نظر بکنیم، مقدار شتاب این وسیله، این جعبه یا این گاری رو به دست بیاریم. خب میتونیم برای این جعبه یک دیاگرام آزاد ترسیم بکنیم. دیاگرام آزاد به این شکل هست: یک جعبه داریم که روی سطح شیبداری با زاویه 20 درجه در حال حرکت هست و با زاویه 15 درجه داره بهش نیرو وارد میشه. اینجا 15 درجه هست، این هم نیروی T. خب دیگه چه نیروهایی روی این جعبه هست؟ روی این جعبه یک نیروی وزن داریم رو به سمت پایین، پس یک نیروی mg داریم، mg رو به پایین. همینطور یک نیروی n داریم به صورت عمودی که از سمت زمین یا سطح شیبدار داره بهش وارد میشه. پس روی این جعبه ما 3 تا نیرو داریم: نیروی T، نیروی n و نیروی mg که رو به پایین هست. خب برای اینکه شتاب جعبه رو پیدا بکنیم، میدونیم که این جعبه روی سطح شیبدار بالا میره. پس این جعبه از در این مسیر، در این جهت حرکت خواهد کرد. پس این محور رو من میگیرم x که حرکت رو در این جهت داشته باشم و این محور رو میگیرم y که در این جهت میدونم که هیچ حرکتی ندارم. پس x و y رو به صورت مورب در نظر میگیرم. خب میتونم یه رابطه بنویسم در جهت x: سیگما fx برابر با m ax، جرم ضرب در شتاب در جهت x. خب در جهت x چه نیروهایی داریم برای این جعبه؟ یه نیروی T دارم که مؤلفه در جهت xش میشه T کوسینوس 15 درجه، پس می نویسم T کوسینوس 15 درجه. دیگه یک نیروی n دارم که در جهت y در جهت x مؤلفه نخواهد داشت و یک نیروی mg رو به پایین دارم که خب این زاویه هم برابر 20 درجه خواهد بود، چون این خطوط به هم عمود هستند و این زاویه هم 20 درجه خواهد بود. خب پس میذارم مؤلفه افقیش میشه منهای mg. m رو هم جرم جعبه رو داریم 50 کیلوگرم، منهای 50 ضرب در 9 ممیز 8 یا 81 صدم ضرب در سینوس 20 درجه. مؤلفه افقیش منها هم گذاشتم چون در جهت منفی x هست. خب این برابر با m یعنی جرم که 50 هست ضرب در ax. خب این رابطه اصلی ما خواهد بود. الان مقدار T رو توی دو حالت داریم. در قسمت اول مقدار T هست 150 نیوتن. خب میتونم 150 نیوتن رو جایگذاری کنم توی این رابطه به جای T و مقدار AX رو به دست بیاریم. مقدار AX در حالت اول میشه منهای ممیز 457 متر بر مجذور ثانیه. در حالت دوم، حالت بی، T یا نیرو رو میگه برابر باشه با 200 نیوتن. خب میتونم توی همین رابطه به جای T قرار بدم 200 نیوتن. اگر مقدار T رو 200 نیوتن قرار بدیم، مقدار AX در این حالت به دست میاد ممیز 508 متر بر مجذور ثانیه. این شتاب توی دو حالت.